سلام و درود به کانال تندرست خوش آمدید. امروز میخوایم در مورد یکی از مهمترین پایه‌های سلامت بدن صحبت کنیم. پایه‌ای که نقش اصلی رو توی حرکت، تعادل و استقلال ما ایفا میکنه. شاید هیچ وقت بهش فکر نکرده باشید، اما عضلات پاها بزرگترین و مهمترین عضلات حرکتی بدن شما هستند. وقتی این عضلات ضعیف بشن، فقط خسته نمیشیم. ممکنه زمین بخوریم، تعادلمون رو از دست بدیم یا حتی توی کارهای ساده روزمره نیاز به کمک پیدا کنیم. با بالا رفتن سن خیلی ها به تدریج دچار ضعف پاها، کاهش استقامت در راه رفتن و ناپایداری در تعادل میشن. اما این فقط علتش افزایش سن نیست. تحقیقات نشون دادن که از 40 سالگی به بعد توده عضلات بدن هر 10 سال حدود 8 تا 10% کاهش پیدا میکنه و این کاهش در عضلات پاها شدیدتر و قابل توجه تره. اما نکته کلیدی اینجاست. بعضی از خوراکی هایی که شاید هر روز مصرف میکنیم به طور پنهان به عضلات پاها آسیب میزنن و ما حتی متوجه اونها هم نیستیم. خبر خوب اینه که تغذیه درست میتونه خیلی چیزها رو تغییر بده. یه رژیم غذایی سالم و هوشمندانه میتونه جلوی تخریب عضله رو بگیره، به بازسازی عضلات کمک کنه و حتی قدرت حرکتی شما رو حفظ کنه. توی این ویدیو قراره با 5 خوراکی رایج آشنا بشید که به عضلات پاها آسیب میزنن و بعد جایگزین‌های علمی و سالمشون رو هم معرفی می‌کنیم. اگه دنبال پاهایی قوی‌تر، راه رفتنی مطمئن‌تر و زندگی مستقل‌تر هستید، حتما تا پایان این ویدیو همراه من بمونید. شماره 1: قند و شکر. خیلی از ما صبح‌ها یه لیوان چای داغ رو با چند قاشق شکر و یک تکه پنیر نوش جان می‌کنیم. عادتیه که شاید سال‌هاست باهامونه و حتی تصور نمی‌کنیم ممکنه باعث ضعف پاها یا تحلیل رفتن عضلاتمون بشه. شاید تعجب کرده باشید، اما واقعاً حقیقت داره. مصرف روزانه قند و شکر، مخصوصاً به صورت پنهان و مداوم، میتونه به مرور باعث آسیب به عضلات، به ویژه عضلات پاها بشه. حالا چرا پنهان؟ چون خیلی از غذاهایی که فکرش هم نمی‌کنید که قند داشته باشند، دارای قند هستند. بیایید کمی علمی‌تر به قضیه نگاه کنیم. وقتی قند میخورید، قند خون به سرعت بالا میره و بدن برای تنظیم اون مقدار زیادی انسولین ترشح میکنه که این سبب افت ناگهانی قند خون میشه و در نتیجه حس ضعف، بیحالی و میل دوباره به خوردن شیرینی سراغتون میاد. اما این نوسانات قند خون فقط یک داستان ساده نیست. بالا بودن مداوم قند خون سبب کاهش جذب منیزیم و کلسیم میشه. این دو در قدرت عضلات دخالت دارند. طبق مطالعه‌ای که در ژورنال دیابت و متابولیسم منتشر گردید، این فرایندها مستقیما با تحلیل عضلات در ارتباطند. پاهای ضعیفتر، مفاصل خشکتر، گردش خون ضعیفتر و حتی افزایش خطر آسیب عصبی از عوارض مصرف مداوم قند و شکر هستند. و قضیه اینجا تموم نمیشه. قند تنها در شیرینی، آبنبات و شکلات پیدا نمیشه، بلکه در غذاهایی که شما فکرش رو هم نمی کنید وجود دارند، مثل انواع سس‌ها، ماست‌های طعمدار، سالادها و غذاهای بسته‌بندی و فراوری شده. بنابراین هنگام مصرف محصولات بسته‌بندی برچسب مواد تشکیل دهنده اونا رو حتما بخونید. شما به جای قند و شکر میتونید از میوه خشک، خرما یا شکلات تلخ با درصد بالا استفاده کنید. اگه تا اینجا ویدیو براتون مفید بوده، لطفاً کانال رو سابسکرایب و ویدیو رو لایک نمایید. در ادامه با من همراه باشید. شماره 2: غذاهای سرخ کردنی. شاید براتون آشنا باشه وقتی بیرون از خونه اید، بوی وسوسه انگیز سیب زمینی و مرغ سرخ شده و انواع سوخاری ها شما رو جذب میکنه. یا شاید خودتون توی خونه بعضی غذاها رو توی روغن حسابی سرخ کنید. اما بذارید واقعیت رو بگم. غذاهایی که در روغن‌های اشباع یا تران سرخ میشن فقط خوش طعم نیستن. اونا میتونن به مرور به عضلات ما آسیب بزنن. این چربی‌ها باعث افزایش رادیکال‌های آزاد در بدن میشوند. مولکول‌های ناپایدار که به مولکول‌های پایدار بافت‌های عضلانی حمله میکنند. التهاب ایجاد می‌کنند و در بلند مدت میتونن به ضعف عضلات و مفاصل منجر بشن. یکی دیگه از اثرهای پنهان این چربی‌ها کاهش جریان خون و اکسیژن رسانی به عضلاته.
و وقتی اکسیژن کم میشه عضله‌ها زودتر خسته میشن. بازسازی عضله سخت‌تر میشه و در نتیجه قدرت بدنیمون به مرور پایین میاد و این پایان ماجرا نیست. چربی‌های ترانس حتی میتونن تولید ATP، منبع اصلی انرژی عضلات رو مختل کنن. یعنی همون چیزی که بدن برای حرکت، تعادل و استقامت بهش نیاز داره. ولی نگران نباشید. اگه عاشق غذاهای گرم و پخته شده هستید، هنوز هم میتونید از غذاهای خوش‌طعم و سالم لذت ببرید. کافیه به جای سرخ کردن از روش‌هایی مثل بخارپز کردن، گریل یا فر استفاده کنید. با این تغییر ساده هم از طعم غذا لذت میبرید و هم به عضلاتتون اجازه میدید قوی‌تر و سالم‌تر بمونن. شماره 3. گوشت‌های فرآوری شده. شاید براتون پیش اومده که برای یه وعده سریع غذایی سراغ سوسیس، کالباس یا ژامبون رفته باشید. طعم تند و دودی، پخت سریع و ظاهر فریبندشون باعث میشه خیلیا بهشون عادت کنن. اما پشت این ظاهر خوش‌طعم واقعیتی نه چندان خوشایند پنهانه. گوشت‌های فرآوری شده مثل سوسیس، کالباس و هات داگ معمولاً حاوی نیتریت سدیم، مواد نگهدارنده و ترکیبات شیمیایی هستند که در فرایند تولید به گوشت اضافه میشن. مطالعه‌ای که در ژورنال معتبر BMJ یا بریتیش مدیکال ژورنال منتشر شده نشون میده که مصرف مداوم این نوع گوشت‌ها میتونه باعث التهاب مزمن عضلات بشه و حتی سنتز یا ساخت پروتئین عضله رو مختل کنه. یعنی درست همون چیزی که برای حفظ توده عضلانی به خصوص در پاها بهش نیاز داریم. ترکیبات شیمیایی موجود در این گوشت‌ها مثل نیتریت در بدن میتونن به ترکیبات مضری به نام نیتروزامین تبدیل بشن. موادی که با استرس اکسیداتیو و آسیب سلول‌های عضلانی و عصبی ارتباط مستقیم دارند و همه اینها در کنار هم میتونن قدرت پاها رو تحلیل ببرن، فرایند بازسازی عضله رو مختل کنن و در بلند مدت توانایی حرکتیمون رو به خطر بندازن. شما میتونید مرغ پخته شده بدون پوست، ماهی بخارپز یا گریل شده یا حتی گوشت قرمز تازه در مقدار کم و با پخت مناسب رو جایگزین کنید. یا حتی میتونید خودتون در منزل سوسیس و ژامبون خونگی درست کنید که ویدیوهاش در یوتیوب فراوانه. این غذاها بدون افزودنی‌های شیمیایی منبع خوبی از پروتئین کامل هستند و به جای التهاب به بازسازی و تقویت عضلات کمک می‌کنند. یادتون باشه قدرت عضلات پاها فقط به ورزش وابسته نیست، بلکه به تصمیم‌هایی که هر روز توی آشپزخونه می‌گیرید هم مربوطه. شماره 4. نمک زیاد. یکی از چاشنی‌هایی که تقریباً در هر غذایی استفاده می‌کنیم نمک است. طعم دهنده قدیمی، آشنا و وسوسه انگیز، اما مصرف زیادش میتونه یکی از دشمنان خاموش سلامت عضلات باشه. تحقیقات علمی نشون میدن که مصرف بالای نمک با افزایش فشار خون در بدن ارتباط مستقیمی داره. فشاری که شاید ابتدا حسش نکنیم، اما در پشت پرده جریان خونرسانی به عضلات به خصوص عضلات پا رو کاهش میده. کاهش خونرسانی یعنی کاهش اکسیژن رسانی و عضله‌ای که به اندازه کافی اکسیژن و مواد مغذی دریافت نکنه به مرور زمان ضعیف، تحلیل رفته و خسته میشه. به همین دلیله که مصرف زیاد نمک مخصوصاً در افراد مسن یا کم تحرک میتونه باعث کاهش توان عضلات پا، گرفتگی‌های شبانه و حتی تأخیر در ترمیم آسیب‌های عضلانی بشه. اما خبر خوب اینه که برای خوش‌طعم کردن غذاها همیشه نیاز به نمک زیاد نیست. میتونید از ادویه‌های طبیعی و ضد التهاب مثل زردچوبه که خواص ضد التهابی داره، دارچین که قابلیت تنظیم قند خون رو داره و زیره که به بهبود گوارش و جذب مواد مفید کمک میکنه استفاده کنید تا هم طعم غذا رو ارتقا بدید و هم سلامت عضلات پاها رو حفظ کنید. شماره 5. نوشابه‌های رژیمی و نوشیدنی‌های انرژیزا. ما معمولاً تصور می‌کنیم که اگه نوشابه رژیمی باشه یا بدون قند پس انتخاب سالمتری کردیم. اما واقعیت اینه که بسیاری از این نوشیدنی‌های به ظاهر بی‌ضرر به عضلات ما مخصوصاً ماهیچه‌های پاها آسیب می‌زنند. نوشابه‌های رژیمی و نوشیدنی‌های انرژیزا معمولاً حاوی ترکیباتی مثل آسپارتام و اسید فسفوریک هستند. شیرین کننده آسپارتام با وجود نداشتن کالری میتونه روی عملکرد میتوکندری‌ها یعنی همون کارخانه‌های تولید انرژی در سلول‌های ماهیچه تأثیر منفی بگذاره
وقتی میتوکندری خوب کار نکنه یعنی انرژی کمتری برای ماهیچه تولید میشه و این یعنی احساس خستگی، ضعف عمومی و کاهش توان عضلانی به ویژه در پاها. در کنار این اسید فسفوریک هم میتونه تعادل کلسیم و منیزیم رو در بدن به هم بزنه. دو عنصری که برای انقباض عضلانی سالم و قدرت عضلات پاها حیاتی هستند. حالا تصور کنید اگر این نوشیدنی ها بخشی از برنامه روزانه شما باشند، چه تأثیر تدریجی و خطرناکی ممکنه روی سلامت عضلاتتون بگذارن. اما نگران نباشید، همیشه جایگزین‌های سالمی وجود دارند. به جای نوشابه یا نوشیدنی انرژیزا میتونید از چای سبز سرد و بدون شکر، دمنوش‌های گیاهی مثل نعنا یا گل گاوزبان یا حتی آب ساده با چند قطره لیمو و برگ نعنا استفاده کنید. هم انرژی بخشند، هم ضد التهاب و هم برای عضلاتتون مفیدن. ضعف عضلات پا تنها یک اتفاق طبیعی ناشی از سن نیست، بلکه نتیجه سبک زندگی، تغذیه و انتخاب‌های روزمره ماست. با حذف 5 ماده غذایی مضر که در این ویدیو با آنها پرداختیم و جایگزینی آنها با غذاهای عضله‌ساز، میتونید روند تحلیل عضلات رو کند کنید و حتی معکوس کنید. در مورد غذاهای تقویت کننده عضلات بدن قبلا ویدئویی ساختم که شما رو به دیدن اون دعوت میکنم. اگه این ویدیو براتون مفید بود لایک، سابسکرایب و اشتراک گذاری فراموش نشه تا ویدئوی بعدی تندرست باشید و قوی قدم بردارید. بدرود.